نرامش او خدا اگر گیری نرامش میدونه چه کنه بابا موره هیچی من میگم هیچی من میگم یه بارده نتون اون در پله بره تو دست بدن مکو اون در پله بره تو این هر زن کن این هر زن شده شکل قیصه دیدی که نشو کنه خیلی نه مجری خطا ناران نکن من ده خسته رو بیرم نه مریض رو بیرم بدون میخوایی اونه پربته بون نه بون من هر کاری کنم بخواه بدون که فراسه بدون که سکنه بدون که ها؟ چه تازه؟ ها؟ چه تازه؟ خلاص الوقت ايت سبب بس دليل رسولي اردش منام اردش تمام لا زين برو كويدو زين برو كولو زين برو كولو ها زين برو كولو خلاص داي خلاص خديجه تو به نام چوبا قشنگ باش صحبت کن بدون میخواه قشنگ خلاص نيخو خلاص دستاش سوز شخصی خریده دبری پاره کاری کن چه صافه یه واقعش بتش بری حیاتا باب دم کلخیشون راست کن بری خریده بری اصاب نارو بری ولی وقتی مثل میتونی رو بیدر نام کمی خواهد کنم تحصیل بینی؟ سیزه فهمی نه با تحصیل بینی؟ سیزه فهمی همه فهمی کنی و این بچه فهم کن بچه‌ت کوری بی بابا فراسد خب بابا سنه بری با هم یک کار کن بری با هم یک تمیز کن بری یه سنه هیده قرده یا وقتش بچهش مکانی کنم دست هیزی اون بچه دارم باردارم پکو بری دست پسی نبی هلا دا شومه بری خوی حرفی چردی مکم داود من حرف درسی داود من فرانسه گفت کاف فرانسه تی بسر ازرشی ها؟ نه گفتی همین داود همیشه تیکه؟ همیشه تیکه؟ نگو سیتی یعنی حرف نمایزنی ها؟ تو تهمتی زنی مکوری بتایکی نکشتم بگار چیگار خده تو خود مشکل داری الان ادر داری چه مشکلی دارم چه صافه بچه یه بار ده حرفی تینه برم بزنی خفت بکنی کشونه فراسد خودتونی چیکار نکنم سیفوش کام بکنی من میگم بس چرا؟ با قانون صورتی کنم هیچ خیلیت یعنی کی فقط دونی صورتی کنم همون تاریچی طول من سرام دونی صورتی کنم تو دامت تو در میگردن تیدرام سفیسی کنی چی تو دامت تو تو بعد بینامی دامش من تازه روسیت ناراحت یا جریله سام هیز نخردم اوسه همه دوش دویش اومد دای کار فرانسته دای فرانسته تیره میکنه فرانسه هم بسه همه بین بود خب تا داشتم خب بسه کنی که من بیتاش داشتم ها؟ فرانسه که سر مال زهن مال به چه بد فرانسه بچه من کشتی بچه نمیدونم خود این من چه بچه من کشتی بچه هفت دیشتفه کشتی بچه چی کشتش؟ کار خده تو خود
چه صافت زیبره او در پله بره تو بابا دست بدن نکن او در پله بره تو در پله بره تو این اتاق کن این اتاق کن شکل قیصه دیدی که نشو کن اتاق نشو کن یه بار این نوکه دیدی که چی بر واقعش بتش بری اتفاقا همشه میخوام برادم بلام کن بزمه بیا برام بزمه بیا برام کار خیلی گوشتی خدیجه اگر خیلی تومت بزنی بری برونه بو جی نزاته بری هر به نامه حقش هستشی گو یا من خیاطی نخواه بری برو طرف دست چه صافه آخه تر زینه یه بار این حرف نده چی شفه باطل بر عقب تو رحم و بسه خود نجدی خب سر شد من نوی خود نجدی خیلی رحم و بسه گفتی بسه چی به خدیجه بود نیخوام در حالی چی این که خودم بگه نیخوامش پس دوی تو باش الان نرفتی تموم مداره که علیهت استفاده کنم هیچ غلط درست همه کاری کنم چی بومن بزنن دونی هیچ هم نیستی پوست سر تچه هیچ غلطی نیست دوی تو مثل باش نرفتی سی تو نرفتی بنام نلش برم انده ای وقتم تا تیتی آسام که بزم کشتی خب تن چیه قانته بریرو بس زای امتی خستون تمت بریرو نیخوایی بوسی میخوام زندون نکنم تو فینو خب بابا بهترین متریالی نمیچی خب دستی منی ساعت وقتی خیلی زندگی بکرم ساعت وقتی خیلی خبریه نه چی من الان دیدمش او خدا اگر دیر نرامش میدونه چی کنه بابا موره هیچی من میگم هیچی من میگم برده یا بارده نتونی خب دونه میخوام زنگرازی مکن زنگرازی مکن ایره زی سردی کنی ای بس نبا مکم تواسه اصلا نبا مکم تواسه سرد چی کنی آشقال کوخین ببین گوره بی افدام کن این چی بی اخده ای آشغال همین چتی گم زی صبح ایره سوجرافی دادی رای سرد چی کنی چه صاف بابا بودوی دارم میگی تا یه هفته مولن داری شاید رای غلط چه تو غلط کردی تو برجرد این مثلا این غلط جیس مرده هیچی نمکمه بلیشتی کارخته چی کاره؟ کارخته چیه؟ چی کاره؟ چی نکنه کشیاره ها؟ برو عقب تو چردی سیمون بینا تو چردی ها؟ تو چردی؟ زنی یه بار نبینی مثل اینه کنی ها؟ خدیجه ایری بشی کار دارم خدیجه سعی کن هیچ کاری و بچه که نرارشم خطر دونی متای بچه که داشتم ها؟ ایگون بیا خود راضی بی بینا و هم راضی کن تا یه زنی بیم بینا تو نیتری بارداره بود تو مشکل به خطه بینا چوبا باش صحبت کن بگو بینا یه زنی بی سومون نیترم ده سندی هی دویده ریکنم سندی هی برم بیام سندی هی بجریوم به همون اول دویده رو اگه نیتری بارداره بود بیا تا یه زنی بیم بینا من باردار نبودم تو دشتیش
خدیجه سیتی تنی متاش بچه کشتیش بچه تو استرسی چی به من واردی کردی بازرگانی چی به من واردی کردی خدیجه سیتی باور نکنی تو خوشی چه نداره مشکل داره یه آزمایش تو جافیشی که خودیسه من سالمه آجش قلبی باسا قلبی سیتی باسا سی استرسی چی تو به من واردی کردی سیو شکایت وارد چرا پوسی سرته کنام میگه نه بدون خلاص تو بها بقیت خطر اصلا یه کاری کنی که من راضی کنی خدیجه ده خدیجه نارانه بدون میرم برام خدیجه زو خود خدیجه خدیجه مامسه راستی کن برو مرده خلاص دوباره خیلی ایده خواست بازی خیلی کنی میری کنی بدون این بچه با خدیجه من اصلا نزدی نارامده نیترام ده خسته یا بخورم ده افسرده رو بیرم نیترام ده هی زرد کنم هی دعوا کنم تو بیاری کار دارم گوش دارم گوشت میشنه من بدم که نیخوام سلات کنم نیخوام سراده بشم خسی تیتنی خواه با حرف بزنم خدیجه خسی تیتنو خدیجه گم حوصله جره نارم حوصله بحث نارم خدیجه ساعت جام با اونای بین بخیرید نه مجری خطا نارم نکن من ده خسته رو بیرم نه مریض رو بیرم بدون میخوایی اونه پربته بون نه بون من هر کاری کنم بخاطر کرمم بخاطر خطا نیفراز هستی چه من میگم خدیجه بیا تا بینام من خطا رازی کنی یه زنی بیم بینام بسایه بته و جیلش بیا بچه بای بینام تنی بته دارن خون زنت بای خون نوه دارن سیخ شو سی شو کنیلی شورن شو بتنی بای تو زر بس کن بخه مده خسته رو بیا در سرده رو بیا چی گفتم زن بینام خوش قبول نچه بدون که فراسه بدون که سکنه بدون که بیامه بدون اصلا چه چرا خدیجه بیا درستی نمیدی هرچی موتی چرا یا بردم تدم دمی صوتی تو جیری و صوتی تو دایی تو من گفتی کار فرانسه تو بته میتونه رشی فرانسه ده دقیقه بین منم داره چه اومده در مورد موضوع با من حرف بزن سیت سلام هم نچه دوید سام داشت هیچ جواب سلام منه اینا تا بینم اومد باش حرف نخه من باش حرف میزنم خودت سکنی خودت سکنی حالا تا هر چی دونی بگو تا ما مثلا انجام بدی خودت سکنی خدیجه بینام و حرف من گوش نیره و حرف تو بهتر گوشیده تو نه بهتری خواه تو همین خیش باش حرف بزن بگی تا یه زنی بدیم یه به تیوه جیلت بیا بده اعصاب نرارم خیلی انده مریضی اعصاب نروری بده تا همه باش حرف بزن بله نظرت چنه سیتی هیچی نیگو همه گفت دوی تری خود سکنو واقعیتی نمامه بخیر راست بده خود هر کاری بس به نام میخواد به نام میخواد تو مثلا قشنگ باید صحبت کنی حالا من هیچی شاخ تو بس میخواد تو زندگی میخواد من وقتی خون با پام بلاد تجبیر با معلوم نیست بچم حسیانه بس از سون باقی و بغره این ده هفته و بغره ده کسی نمیگرده آه چه موقعی نگرده خسته زم به سبکی یه هفته سبکی خب باشه این با تا یه هفته این پس هم سر بکنی خدیده وقتی به قلب شیواسه دست تو برگرده ها؟ اون ساعت تو تری مثلا تومت خینه به بزنی خصوصی بریسم با تو هم دم نمریز شدی من دم داخته و بین آدم مریض رو بیام هرچی روز زر بس خسته رو بیری یه دست خطا ایتاری چند دارش که ایتاری اصلا حرف زیره نه سی تنینی ها؟ آدم بینام کن تا اینه چی بود بینام میخوام خیلی خوب خواهی خدیدم تنام خودم اینه چی بود بینام میخوام بگین هر کاری تو خواست بگین خب سیت با
باشی با رضایت بو با حرف بو مای بو خود هم خانواده ما هم بخواه هم باید یا بیده هم باید ما حرف بزن و بالای ما حرف بزن خود سیتینی تسالی چی بود بینا میخوام بینا الان ناراحته باید کار کنی بینا خوشحاله بود حسن بنام که بینا دست نکوپیانی با با به این موقع تو تو می میگی خب الان موقعشه خب چه بگو چه بگو هر موقع دیگه تو حاضر نیبود حسن تو من دیوونه چه دیدم ایمان دیونه ترا بیری بینا من بیری من تو رو که نداره رمانی بیری تو خدا بنا تایمو طلب نصیب بچت داغی و هر کاری چردیه اصلا من شبیه خود چردیه خب من کرو که نداره بچت بارسیل زنده شو کو سادی بچه داره کرم واسه باید تو هی نیست چه نیست چه یا نیست یا بچه سفته یا اصلا باردار نیبو یا مریضی یا پلاش تیخشی خواسته یعنی چه بلام کن اجازنی خواب برم برش خب ایده میشه ولی خب رضایت و بنا میگه با خدیجه رضایت بنا چما باش حرف بزن چه بنامی من همیشه باشی گفتم همیشه بود برم حرف تو نگوشی کنه شاید راضی رو بنا تا اومه باش حرف بزن بلم کنه دیونه ولی تو سی منطقت گفت به این موقع دیگه میقرص خودت سکنم ده ندانیری اصلا منم 90 زنده یا نه مردم پام دردی کنه خودم اول گفتم مثل چی به خلیجه بودی خوابش بچردیم احمقا خب پاما و دست منه خب حالا می حرف میزم و دست منه چه نیبو ها خدیجه گوش بجه خدیجه علنی کری باردارا بی تو مشتور داری تو داشتن پایینه و تیگو بنام چومه باش حرف بزن حالا ما داخلی بیام وقتی بتناره گور تا گم کن خسته بودیم به زندگی خدیجه راست خدیجه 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 راست بنام خدیجه زون بری سیده خدیجه سلام سده سپا میده سده ها سده ها باتی نو سده بکن سده بشه سده سده ها چه تز من دوباره ببست چی داخل خوری اعصابش خورده سر دوشی شاید نه حرف زین خورد امروزی حرف دیگه نزد امروز بابا دونی چون اسمت من دیم زندگی یا من میگی برو به بنامه که تازن بچی چه فراسته چه؟ باتنو چه بی؟ اول اینقدر زیرم بگه من فقط سی بنامم روش بگی تازن بسونه بگم اجی تیخی زن بسونی بدم بسونه اصلا کاری نه خدیجه نه بلسه می بگم دخل
خدیجه نباید حرف بزنی. خدیجه چه حرف زنی تو زنی تو؟ چه حرف زنی خدیجه؟ تنی خواهم از دوی حرف بزنی. تنی خواهم از دوی حرف بزنی. با تنی زمانم. یعنی فکر می‌کنم چنین راه دیگه من دوست ندارم خدیجه. منم بخاطر تو انسان کار چیزی کنم. یه هم با هم سبک کشیدیم. توش عزیزم. توش عزیزم قربونت. خدیجه یه اتفاقی افتاد راه. ليش خطورني نارات نبغى خود دونی چند درس اصلا احتمال زیادش کنفرانسه بيش بيش تورني ليش طب ليش بيش فراسات دا بيا بنا بيا بكادر ما جيت خديجه فراسات تبتا ایما و این مصیبت رده بون ایما یه همه کارمو حله بون مصیبت باید حرف بده بسه باشی چه مشکل چه یو همیشه همین طوره مصیبتی چندی بود بینم سیت گوش نیجه منظور چنه منظور رو بخوام زن بدمت یعنی خیلی بارداره بود ها مده مریض رو بیلم مده اعصاب نرارم مده افسرده رو بیلم کسی بسیار باید کن ما چه قاره زنی عصبانی بود نباید تره بس همه سیتنم همه سیتنم تو سیتن کنی فرانسه سیته فرانسه تا الان داری رمز ضربه زنی فرانسه ضربه چی میزنم فرانسه خیلی باردار رو بی خیلی باردار رو بی فرانسه تیچنه و شیردی همه کارت تنه اعتبار بست کردی اعتبار تمچیری چی براسه بعد رای داری چی کار میده؟ فرانسه ایما تمام آزمایشی فرانسه چی کار میده؟ الان حرف بزنی سیسی که موقع حرف بزنی سیسی الان موقعشه تا عمدن این فقط بینام گوشه بدیجه بینام چون من وحشی بگو فراسه سکون تو دور با ما دوباره بیای سونوگرافی چهارشنبه خب الان عمدن الان عمدن این حرف و خدیجه زنی که دوباره عصبانیش کنی استرسیش کنی سی کاری کنی فراسه ایگو تی ایتسی و مزدره رسونی میخوان کنی تا الان داری با ای کادر دوباره اصابت خیلی کنی من بهترین کاری من میخوام فراسه من نمیخوام باید بخیر من میخوام فراسه زنده با خدیجه زنده با خدیجه زنده با خدیجه کو زنده چی فراسه هر چی هم بود هر کاری بود من میخوام زنده با خدیجه باید بخیر و فکر زنده موسیقی رو فراسه با خدیجه راضی کرد تو من گوش نگیری به خدیجه گوش گرفتی به خدیجه حرف خدیجه باش بگو با راضیش کرد چه خیلی زنده مود چه خیلی نمو سیته منم دایتون که مایا بود ها؟ تسی بسیار باید کن؟ تسی زنده باید میکن؟ خدیجه باردار رو بی بچه دار رو بی نلشتینش نلشتیش تبریک بس کردی تنگش تا خدیجه با چه شریمه؟ با چه مثلا با نون پستی اگه اون افرادی که خدیجه بردن ها؟ چه چیزی؟ فراست او روز ای افراد خدیجه بردن خوش مریضه یه خوش مریضه پیداش کنش پایینه خوش اصلا شچه مشکل داره کار منه یه بار این حرف بزنی خفتی کنم چه صافت تو این حرف نکنی بگوش بینام بودم کن بینام خوش احمق ایبینه ماما تو نگیم فراسه دوی فراسه خدیجه با بینام چون من قشنگ باش صحبت کن بینام میخواه قشنگ سیته حرفی که بزنی به شیزنم بینام تنه پایت واسه تایی داره خرست کنه برای هر کاری که میخوام الان تو چه مثلا یه بگو من میگم خودم خودی که ها باید بگو ها سیچه میخوام فراسه میخوام فراسه میگی نمیخوام همون دبا گم زنده یا با خدیجه یا با هیچ کرد مباشر حتی یه چمر که متها ای دروش چه منه و خیل منه نوی منه بعد برای دروش مرده با وازنه بعد دروش نوی تو کولی نوی تو کولی خب این چیه این چیه این چیه ها این منه این چیه چه صافت میگم بینام چون من قشنگ باید صحبت کن رایتی دستشی گم فراسه خدیجه من این حرف بزنی ما قبول نکنم ما که بینامون قبول نکنم باید قبول میخوام فراسه میخوام این زنده ایتون اصلا دوست دارم میخوام زنده چی خدیجه هر روز یه تیشی هر روز یه بسیاره هر روز یه بونه یاره اصلا دایشون بیاره سیتی تومت نمزه سیتی یه کار بره بتشه برم
هر کس دیگه خلاص هر کسی بود عصبانی بود دویش عصبانی بیش حالا حرفی وقتی زه اومد داخل سیتی هیچی هم بگو سلام هم نچید عصبانی هم نبود منطق اصلا که خود بذار رفتار من نخواست برشو برشید ننشتی برش برش مریضه باعث من پیدای خطش کنید تو بسن بردشید ایگو سیسی نرفتی سیسی نرفتی وردش سیسی نرفتی وردش وردش منم وردش تم دار شروع کنی صافت سیسی نرفتی برش حالا میخوام زینه برش کرو زینه برو کرو مریضه زینه برو کرو نه زینه برو کرو زینه برو کرو زینه برو کرو زینه برو کرو تو به دردی خری ایگو زینه برو کرو سرش بشی منم سرش چه صافت بو آشقان هسته برش یه بار قشنگ این خونه آروم صحبت بکن یه سیکو بار همیشه بین ها میدونه تا خفت نکنم بودم مطلبه درد صفا ها بابا میبرد خاشش کرد همین عادت این همه تو بلا واسه با آوردی من ضربه زدی چه میبرد حتی روز خواستی بده ایدو بکشی اون دا ایدو زی مگه پامش کنه ها چه خواستم ایجاد من نبالی نتبالی چه ها تو دور چیه چه اسمی کنی خیلی برو من ایزنه من چشمی اصلا فاتوبی برو تو فرانسه خودی بایی کنی گو برسر دوباره ایدو گو برم تو هاته برسر خفه بابو بده دیوونم دیوونه خیلی باوت به داوت حتی داری بونه خفه بابو دیوونم باش تو بلش قاتل تو بچه منو کشتی به نام صبح خامنم شکایت کنم زلوی من هم نیجوری از وقتی کور معلومه چی بسه داشتی شاه درو بکن خفه بابو من در چه نفسه بله دیونه من از صبح هم شکایت کنم پیجیری کنم تو هم دی تلویزیون نه خیلی اما برای آزمایش من جا آزمایش چی می‌خوام تو صبر کن پس سر یا آمیسی بخوای یا آمی بخوای یا آمیسی بخوای یا آمی بخوای شیواز بخوای شما هر دمون الان باید سی دی بری برم بذار ببینم خواب بچه نبیارد امی رایدیش بعد دو برای تو فرانسه هوا برای توی فرانسه چیز مگو برای تو بودا میخوام برای تو یه تنه امی رایدی بری باید چه واقعا دستانست با هر دفعه یک کارسیون بکنید چیزی با همه دفعه با سنس زنده تصمیم بگیرم تا کی باید شده کنم وقتی چی تش بوده این همه تمش همیشه همین آشتی هم ساعت وقتی چی ما زنده ما با شروع کردم سمش بشنید هر پیشنهاد دادتون بهش فریضه هست اصلا و حرفش فکر نکن تا اولی نمیدونش این خواه بیشتر با اعصاب تو بازی کنه خوری این نیسته خیلی زبریش کن یه عمدن با یه رفتار کنه اصلا بیکار شد دلش کن سمی خود سمی بیده چون فراست